سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این برنج کته رو ببینیم. یک کته که خیلی خوشمزه است و دون در اومده. ببینی این کته دقیقا مثل برنج آبکش شده و اصلا شفته و خمیر نیست و خیلی خوشمزه تر از برنج آبکشه. بریم با هم مرحله به مرحله آموزشش رو ببینیم. خب برای درست کردن برنج، چه برنج کته چه آبکش، سعی کنین تا جایی که میتونین از برنج مرغوب استفاده کنین. من برنجم پاک کردم و میخوام که 3 پیمانه برنج رو به صورت کته بپزم. من از لیوان استفاده میکنم. شما هم از هر پیمونه‌ای که دوست داشتین استفاده کنین. خب این از 3 پیمونه برنج ایرانی. حالا برنجم رو میشورم. برای شستن برنج من از آب ولرم استفاده می کنم و برنجم رو 3 بار می شورم. ببینیم به این شکل آروم و دورانی بشوریم برنج و چنگش نزنید تا خورد نشه. برای شستن برنج از آب گرم یا خیلی سرد استفاده نکنید چون باعث میشه که برنجتون خورد شه. خب من برنجم رو 3 بار شستم. اگه احساس کردین که آب برنج زیادی کدره و لعاب داره میتونید حتی 4 یا 5 بارم بشورینش. بعد اینکه برنج رو شستیم باید بذاریم که برنجمون با آب و نمک خیس بخوره. من به ازای هر 1 پیمانه برنجم از 1.5 پیمانه آب ولرم استفاده میکنم. یعنی برای 3 پیمانه برنج به 4.5 پیمانه آب ولرم احتیاج داریم. این از دومین پیمانه، 3 4 و اینم از نصف پیمانه که در کل شد 4.5 پیمانه. مقدار آبی که به برنج اضافه می کنیم نسبت به نوع برنج و تازگی و کهنگی برنج متفاوته. اگه برنجتون برنج تازه است، برای خیس کردن برنج میتونین از مقدار کمتری آب استفاده کنید چون برنج تازه خیلی زودتر میپزه و اگه برنجتون کهنه است در حد 4.5 پیمانه آب اضافه کنین کافیه. حتی برای هر پیمونه برنج کهنه میتونین از 2 پیمانه آب هم استفاده کنید. خب حالا به ازای هر پیمانه برنج 1 قاشق چایخوری نمک میریزم. یعنی در کل 3 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. خب من نمکم اضافه کردم. حالا میذارم برنجم حداقل 1 ساعت تو آب نمک بمونه و خیس بخوره. زمان خیس خوردن برنجم به نوع برنجتون بستگی داره. اگه از برنج تازه استفاده میکنیم بیشتر از 20 دقیقه لازم نیست که بذارین خیس بخوره. اما اگه برنجتون تازه نیست بذارین 1 تا 2 ساعت خیس بخوره. دقت کنید زمانی که برنج رو میذارین خیس بخوره حتما بهش نمکم اضافه کنید چون اگه توی این مرحله به برنجتون نمک اضافه نکنید برنجتون خورد میشه. خب من میذارم که برنجم 1 ساعت خیس بخوره. الان برنجم 1 ساعته که تو آب نمک خیس خورده. میذارمش رو حرارت خیلی زیاد و در ظرف رو میذارم که برنجم شروع به جوشیدن کنه. خب الان برنج من شروع به جوشیدن کرده. در ظرف رو برمیدارم و حرارت رو کم کمترش میکنم. میبینین روی سطح برنجم کمی کف جمع شده. تا جایی که بتونم کف روی برنج رو میگیرم. و بعد بهش روغن اضافه میکنم. من به ازای هر پیمانه برنج از 2 قاشق روغن استفاده میکنم. یعنی برای 3 پیمانه برنجم از 6 قاشق روغن استفاده میکنم. خب اینم از روغن. خیلی آروم همش میزنم. حالا اجازه میدم که برنجم رو حرارت بمونه تا زمانی که آب برنج کاملا کشته شه و تبخیر شه. توی این مرحله از حرارت ملایم و کم استفاده نکنین و از حرارت بالا استفاده کنین چون اگه تبخیر شدن آب برنج خیلی طول بکشه باعث میشه که کتتون شفته شه.
ببینی الان آب برنج من تمام شده. از کناره های ظرفم برنج رو میارم وسط و به شکل گنبدی در میارم. حالا برای اینکه بهتر دم بکشه چند تا حفره ایجاد میکنم. ببینی من آب برنج رو تا جایی گذاشتم تبخیر شه که کف برنجم هیچ آبی باقی نمونه و تقریبا کل آبش تموم شه. چون قلق برنجم دستم اومده و زمانی که تمام آب برنج خشک شه برنج من دون در میاد. اگه برنج شما زنده تره میتونین بذارین یه مقدار خیلی کم آب بمونه کف ظرفتون. خب حالا برای اینکه بذاریم برنجمون دم بکشه حرارت رو کم میکنم و دم کنی میذارم و اجازه میدم که برنجم با حرارت کم 45 دقیقه دم بکشه. برای اینکه برنجتون دم بکشه از حرارت خیلی کم هم استفاده نکنی، چون حرارت خیلی کم باعث میشه که برنج زیر قابلمه‌تون شفته و خمیر شه. خب بعد حدوداً 45 دقیقه کته خوشمزه من پخته و آماده است. ببینید چه خوب دون در اومده؟ هم دون در اومده و همین که خیلی عالی قد کشیده. این کته هم روغنش اندازه است و هم نمکش و هم که ظاهر بی‌نظیری داره. ببینید چه عالی شده؟ حتی میتونم بگم بهتر از برنج آبکش شده است. به مقدار از برنجم هم زعفرون اضافه میکنم. تو آموزش مرغ زعفرونی من با این کته زرشک پلو درست کردم و فوق‌العاده شد. امیدوارم شما هم این کته خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.